تو آموزش قبلی روتوش فرکانسی رو دیدیم. الان من میخوام مجدد روتوش فرکانسی رو روی یک عکس دیگه برای شما نشون بدم تا دستتون بیاد که به چه صورت این کار کردن ها. خب. این عکس رو باز میکنم. ببینید این عکس خودش حالا مشکلات زیادی داره که میتونیم با تنظیماتی که انجام میدین نور و رنگش رو تصحیح کنیم. خب شادو روشن میکنم، وایت بلک رو هم کمی روی من کلیراتور رو پورتره کمی بعضی موقع کاهش میدم، بعضی موقع افزایش میدم. الان ترجیح میدم روی این کار کمی کاهش بدم. کلیراتور طبعا کاری که انجام میده میاد با محو کردن تصویر اون حالت پوست رو خیلی بهتر میکنه، ولی ما نمیخوایم در این حد باشه، در حد خیلی خیلی کم. این حالت قبلش، این حالت بعدش. بیشتر از این به کار نبریم. تو قسمت شارپنس هم که من کمی مقدار شارپینگ رو اضافه میکنم تا بافت ها و قسمت های مختلف بهتر دیده بشه. خب تصویرم هنوز از نظر رنگ و نور باید کمی دست بخوره و اوکی. حالا این روش دومیه که میخوایم روتوش فرکانسی رو انجام بدیم. کنترل جی رو مجدد دوبار میزنم. لایه اول طبق معمول از بلور استفاده میکنم. یادم باشه لایه قبل رو خاموش کنم که بتونم از گوسین بلوری که استفاده میکنم ببینم به چه صورت خواهد شد. مقدار رو بالا میبرم. میتونم تصویر رو نزدیک تر کنم تا بافتی که از پوست دارم یه بافت خیلی تمیز و خوب باشه. این قسمت تصویر میشه فرکانس پایین یا رنگ پوست. دومین رو فرکانس بالا یا بافت پوست. خب این دفعه بافت پوست رو باید از اپلای ایمیج بریم، ولی اپلای ایمیج روی اسمارت آبجکت کار نمیکنه. برای همون قبل از اینکه ادامه بدیم رسترایز لیر رو میزنم، ایمیج رو میام، اپلای ایمیج. خب به اینجا که رسیدم روی لایه فرکانس پایین انتخاب میکنم. گزینه رو میذارم روی سابترکت، اسکیل رو میذارم روی 2 و 128. میتونم کار دیگه که انجام بدم روی اینورت بذارم و روی اد اسکیل رو هم 2. پس یکی از این دو تا روش پس شد. یا اینکه اینورت رو نداریم میذاریم روی سابترکت، اسکیل هم 2، آفستم 128، یا اینورت رو میزنم روی اد میذارم، خود آفستم هم 0 میشه. اوکی میکنم. مجددا اینجا لینیر لایت. حالا یه چیز جالبی بهتون نشون بدم. اینجا تقریبا بیشترین شباهت رو داریم، یعنی عملا دو تا لایه فقط از هم جدا شدن. خب اگر اسمارت یعنی مثلا بلارم اندازه است میام تست میکنم. نگاه کنین زمانی که این کار رو انجام بدم میتونم ببینم چه اتفاقی میفته که من از یه عددی بیشتر نمیرم. این حاله‌ای که این دور و بر میبینین. نگاه کنین من مقدار رو حالا بذاریم بیشتر کنم. نگاه کنین اینجا تقریبا خوبه. یکم که بیشتر میکنم چنین حاله ای رو میبینم و یکم که کمتر میکنم بافتم خیلی خشن میشه. پس تقریبا این حالت اسمارت آبجکت رو حتما نگه دارین تا بتونین نتیجه کارتون رو ببینین. بعد این کار رو از اون حالت بریم جلوتر. خب رسترایز لیر رو میزنم. مجددا اینجا همون کاری رو که گفتیم انجام میدیم. خب من بیام قبل از اینکه ادامه بدم برای گوسین بلارم شورتکات تعریف کنم. اپلیکیشن منو بریم توی منوی فیلتر، بلار،
کوسیمبلر. خب شورتکاتش هم مثلا کنترل نقطه. اوکی. خب من اینجا کاری که انجام میدم با ابزار لزوتول میام فیدر رو کم یا زیاد میکنم، این قسمت ها رو انتخاب میکنم. خب کنترل نقطه رو میزنم. الان یه خوبی که داره دیگه نمیخواد اون منو رو باز کنم. کنترل اچ رو هم میزنم که این محدوده دورم دیده نشه. پس گفتم تا جایی پیش میریم که این خط مرزی نیفته و بافت کارمون یک دست و یک نواخت بشه. ببینیم به خال ها اینها دست زده نمیشه، ولی بافت هایی که داریم، نور پردازی هایی که داریم، اینها اوکی میشه. پس برای همه قسمت شنکایی رو انجام میدم. پس این هم شد روش دومی که داریم. کنترل نقطه. این جای لب رو من خوب انتخاب نکردم، حالا یکم میتونستم بیشتر کمتر انتخاب کنم که به مرزها نرسه. اوکی. یادتون باشه زمانی که اومدیم بیرون، من چون کنترل اچ رو زدم چند بار این اتفاق افتاد. توی ویدیو قبلی استامپ هم کار نمیکرد، منطقه انتخابم دیده نمیشد. فکر میکردم مثلا چرا مشکل از استامپه، ولی مشکل از انتخاب من بود. خب کنترل نقطه و یک نواخت اینجا رو هم اضافه میکنم. کنترل دی. برای بینی، پیشانی و قسمت های دیگه هم که لازمه این کار رو انجام میدم. انتخابم یک کم زیادتر شد. میام از قسمت مودیفای، کانترکت 25 پیکسل کوچیک‌ترش کردم که به موها و چیزای دیگه آسیب نرسه. کنترل نقطه‌مو میزنم، کمی مقدار رو بیشتر یا کمتر میکنم متناسب با تأثیری که قراره بگیره. خب تا همینجای کار رو یک نگاهی بندازیم. یک نواختی رو دارم. حالا میام سراغ روتوشا. دو روش میتونین کار کنین. میتونین قبل از اینکه از روتوش فرکانسی استفاده کنین این نقاط رو از بین ببرین. میتونن بعد از اینکه شروع کردین کار کردن، مثل روشی که الان من دارم استفاده میکنم، این کار رو انجام بدین. چون من به صورت اسمارت لیر تعریف میکنم اون لایه رو، معمولا بعدش این کار رو انجام میدم. نگاه کنید من الان دارم هم بی هوا چند تا جو رو حالا با استامپ، با هیلینگ براش، اسپات هیلینگ براش کار میکنم. زمانی که میبرم عقب ممکنه ببینم که یک جاهای لک افتاده، ممکنه افته. پس بهتر از استامپ استفاده کنین با کنترل دستی خودتون که دارین. بافت پوستتون هم بیشتر حفظ میشه. اون قسمت های آرایشی رو که بعدا راجبش صحبت میکنیم. روی همین عکس و عکس قبلی مجدد پروژه رو کامل میریم. من اپاسیتی رو کامل میکنم، فلو رو کمتر. این یادتونه رو الان نگاه کنید. تنظیماتی که اینجا من دارم کوچیک‌تر کنین، براشتون رو کوچیک‌تر کنین تا تاثیر شکفته روی قسمت زیادی نیفته و انتخاباتون از منطقه نزدیکتری باشه. برای موها هم میتونین از همین گزینه استفاده کنین. مثلا موهای پیشانی
چون لایتن رو میزنین بافت رو نگه میداره ولی موها رو چون تیره تره برمیداره. که من برمیگردم عقب به خاطر اینه که فعلا به موها کار ندارم. زمان زیادی میبره موها رو درست کنیم. میذاریم فعلا باشه تا با تکنیک های دیگه کارها رو انجام بدیم. چیزی مثل این پیدا کردین رو حالت نرمال بزنین. این رو به همین صورت سریع انجام بدین. مثلا خیلی باز میپرسن حالت نرمال مثلا مشکل. من به خاطر اینکه مثلا اون بافت های تیره مجدد کپی نشه روی اون حالت میریم. یعنی روی حالت نرمال هم میتونیم این کار رو انجام بدیم. هرچه دورتر به این دورنما بهتر بهتون نشون میده. الان مثلا اینجا رو من احساس میکنم که کم الان بهتر شد. بریم روی همون حالت لایتن و ادامه این قسمت ها رو بریم. این لکه هایی که مثل جوش یا خال مونده اینا رو بهتره با حالت نرمال برین، چون اگه نرین که چه این حالتی پیش بیاد. خب دماغ رو هم من کار نکردم. کنترل 0 بایبلارم کنترل ممیز البته. این هم از این قسمت و قسمت ها رو هم که جدا میگیرم. تا همینجای کار این رو هم تا همینجای کار رو هم که برای این میریم ببخشید میتونم این قسمت ها رو هم به همین صورت ادامه بدم. یاد باشه نوع انتخاب قسمت هایی که دارین متناسب با همونی باشه که خودتون کار میکنین. حالت لایتن که بافتمون از بین نره. راجع به این موها هم که توی یک آموزش جداگانه مفصل توضیح میدیم. الان توی پکیج خارجی اگر شما نگاه کنین موها رو کامل یک پک 100-150-200 دلاری داره آموزش میدن. هر چیزی 10-15 مدل، حالا موهای آشفته رنگ فقط برای اینکه مرتب کردن و روتوشش حتی مثلا شاید رنگ هم
نباشه. برای پوست یک پک جداگانه هست و برای جداسازی، حتی جداسازی از پس زمینه، هر کدوم از اینها به صورت پک های جداگانه هست. این پکی که الان شما دارید یا آموزشایی که داریم می‌بینید توی مجموعه تمام اینها رو شامل میشه. من اینجا رو میرم روی حالت دارکن. کمی اینجا رو تیره کنم یا پایین. فقط اول نشون بدم تیره که به چه صورت اتفاق میفته. خب حالا کاری که انجام میدیم مقدار شدت رو کمش کنیم. برق اضافی کارم هم گرفته میشه. پس جاهایی که میخوایم این کار رو انجام بدیم روی برقمون از حالت دارکن استفاده میکنیم و اینها رو اعمال میکنیم. من برق لب رو نگه میدارم، فقط این قسمت رو میخواستم کمی برقش گرفته بشه. گردن رو یادتون نره، من چون چهره رو دارم آموزش میدم بعضی موقع این قسمت ها رو اصلا فراموش میکنم که هستند. بنده خدا توی روتوشتون تمام قسمت ها رو در نظر بگیرین. بعضی موقع زمان گذاشتن و کار کردن روی جزئیات بیشتر کمکتون میکنه تا به اون چیزی که میخواین برسین و نتیجه دلخواهتون رو داشته باشین. قبل و بعد روتوشمون که با روتوش فرکانسی انجام شده تا جایی که تونستیم موارد رو حذف کردیم. هنوز هم میتونیم روی این پروژه کار کنیم.